امشب در 24 نهمین روز اعتراضات سراسری، خیابان‌ها و بازارها همچنان ملتهب. حمله مامورا به مردم توی آباد تیر جنگی می‌زدن به مردم. همزمان با تشدید سرکوب امنیتی معترضان، اعتصاب بازاریان در شهرهای مختلف ادامه داره. در ادامه واکنش‌های جهانی به اعتراضات در ایران، بنیامین نتانیاهو میگه احتمالاً مردم ایران در آستانه لحظه‌ای سرنوشت سازند. فارن پالیسی هم حمایت‌ها از شاهزاده رضا پهلوی رو نشانه تغییر ماهیت اعتراضات خونده. و تفهیم اتهام مادورو در دادگاه فدرال منهتن به دلیل قاچاق مواد مخدر به ایالات متحده. رئیس جمهوری پیشین ونزوئلا و همسرش خود رو بیگناه دونستند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در نهمین روز اعتراضات سراسری در ایران، تجمع‌های اعتراضی و اعتصاب بازاریان ادامه داره و حکومت همچنان تلاش کرده با خشونت این اعتراضات رو مهار کنه. چهره‌ها، تشکل‌ها و ورزشکاران بیشتری در داخل و خارج ایران از این اعتراضات حمایت کردند. بر اساس گزارش‌های رسیده، مغازه‌ها در چند شهر ایران از جمله مناطقی از تهران، مناطقی از کرج، کازرون و بندر گنابه تعطیل بودند و صاحبان این مغازه‌ها اعتصاب کردند. ویدیوهای ارسال شده به ایران اینترنشنال نشون میده معترضان در یاسوج در خیابان تجمع اعتراضی برگزار کردند. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. اردوان، تعداد ویدیوها و اطلاعاتی که از نقاط مختلف ایران داره به دست میرسه بیشماره. از تازه ترین ها به ما بگو، یک جنبندی به ما بده از اینکه تا این لحظه از شب به کجا رسیده اعتراضات. اجازه بده دو نکته اشاره بکنم خیلی سریع. باید بگم که در واقع گستره اعتراضات رو به افزایشه، چیزی که خیلی متفاوت‌تر از اتفاقات پیش از این هستش. همون جوری که اون چیزی که در زمین داره اتفاق میفته، یعنی ما خبرها رو از بیرجند، در خراسان، در بوجنور، در مشهد، حتی شهرستان‌های اطراف داریم و در کردستان، در دیگر مناطق، در اصفهان، در استان‌های مختلف. همزمان مسئله مهمی که الان وجود داره افزایش سطح گستره این هستش. مؤسسه تحقیقاتی جنگ و صلح تاکید کرده در یک بررسی که الان دست کم در حدود 300 در واقع تجمع اعتراضی برگزار شده در ظرف کمتر از 2 هفته که این در نوع خودش بی‌نظیره و به نظر بسیاری از تحلیلگران اینه که این اتفاقات رو به افزایش خواهد داشت و در نهایت به یک پارچگی خواهد رسید. حالا بس بر سر این هستش که کسی به خونه قرار نیست برگرده و این مورد توجه بسیار قرار گرفته. فرداد اجازه میخوام این نکته رو اشاره بکنم. برای اولین باری که بسیاری از رسانه‌های خارجی غیر فارسی استناداتشون رو بر اساس اظهارات دولت جمهوری اسلامی نمیذارن. در واقع برونده خبری که جمهوری اسلامی میده کاملا متفاوت‌تر از چیزی است که حالا اونا دارن میگن، چرا که اونها درست دارن از قلب شهرها حرف میزنن. گاردین منابع خودش رو در قم داره و اعتراضات رو شب گذشته در قم دنبال کرده. دیگر رسانه‌ها هم همچنین در واقع از منابع اصلی در بین مردم حرف میزنن. نکته مهمتری که به نظر من شاید لازم ما بهش توجه کنیم اینه که این بار به دلایل زیادی بسیاری از رسانه‌ها بر این باور نیستن که آن چیزی که داره اتفاق میفته میشه گردن مأمورین مثل مأمورین نمیدونم موساد چه و چه عاملان خارجی یا چه از این حرفا بیفته. گاردین میگه دست کم از بین 20 کشته‌ای که تایید داره میکنه دست کم 3 تاش کودک هستن. 40 کودک در این مدت دستگیر شدن و این باعث این میشه که جهان امروز مسئله رو فقط یک مسئله داخلی نبینه. چیزی که برای من الان تو این خبر اهمیت داره که اینی که دنیا دیگه این مسئله حقوق بشری رو در نظر میگیره، نه اون چیزی که در دور پیش از این حتی در 88 آقای اوباما بر این باور بود که این چیزی است مربوط به داخل کشور. و به همین دلیل من فکر میکنم آن چیزی که داره اتفاق میفته درست عین چیزی است که مردم در خیابان‌ها دارن انجام میدن و داره دنیا رو در واقع به دنبال خودش میبره. حتی من برام جالب بود امروز نیویورک تایمز در یک گزارشی تاکید کرده وضعیت جمهوری اسلامی وضعیت بقاست، یعنی سروایوال مود. دیگه جمهوری اسلامی برای اقتدار کاری انجام نمیده چون که مردم توی
توی خیابونا هستن. لیستی از شهرها رو من اینجا دارم که حتی رسانه‌های آمریکایی این لیست رو دارن دنبال میکنن. یعنی دقیقاً به روز رسانی‌ها در قم هستش، در مشهد هستش، در شیراز هستش، در اصفهان هست، در فولادشهر هستش و به نظر میاد با وضعیت فعلی با توجه به برخوردهای خشنی که داره دولت جمهوری اسلامی انجام میده و حملاتی که داره انجام میده، به نظر بسیار از تحلیلگران تعداد دستگیر شدگان افزایش پیدا خواهد کرد. اما نکته مهمتر اینه که افزایش سطح حضور مردم در خیابان‌ها و همچنین مقاومت اونها که به طور مداوم داره در واقع انجام میشه، نتیجه رو به سمت یک شکل از حالت جزیره‌ای به سمت یک پارچگی میبره، چیزی که وال استریت ژورنال هم بر اون تاکید داره و اشاره میکنه که این مدلی هستش که به این راحتی جمهوری اسلامی نمیتونه جلوی اونو بگیره. مردوان روزبه در استودیو دیگر ما از واشنگتن دی سی، ممنونم از تو. در ادامه واکنش‌های جهانی به اعتراض و اعتصاب‌ها در ایران، نخست وزیر اسرائیل با ابراز همبستگی با مردم ایران و اینکه گفته مردم ایران در آستانه لحظه‌ای سرنوشت ساز قرار دارند، اضافه کرده او و ترامپ اجازه نمیدن جمهوری اسلامی برنامه هسته‌ای و تولید موشک بالستیک را از سر بگیره. در همین حال فارن پالیسی هم در مطلبی تحلیلی به بررسی تفاوت‌ها و شباهت‌های جنبش زن زندگی آزادی با اعتراضات کنونی ایران پرداخته و سر دادن شعارهایی در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی رو نشانه‌ای از جابجایی مرکز ثقل اعتراضات از اصلاحات اجتماعی به سمت تغییر کلی نظام خونده. در وزارت خارجه آمریکا همکارم سمیرا قرایی به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میسه که توجه‌های جهانی بسیار بیشتر داره میشه روی ایران. به گمانم به خصوص بعد از اتفاقات ونزوئلا این تمرکز 2 برابر هم شده. 2 برابر شده. بیشتر کلمبیا، کوبا، گرینلند، همه این اسامی در کنار ایران رو داریم در این 24 ساعت گذشته در رسانه‌ها می‌بینیم به عنوان جاهایی که ممکنه آقای ترامپ بعد ونزوئلا بخواد بره سراغ اونها. اما یکی از دلایل اساسی که میتونه باعث جلب توجه جهان به سوی ایران باشه، صحبت آقای ترامپ فرداد. یعنی این حمایتی که از معترضان در ایران انجام داد که اول در قالب یک نوشته در تروث سوشال خودش رو نشون داد، رسما از کلمه رسکیو، نجات استفاده کردین که اگر جمهوری اسلامی بخواد مردم رو بکشه، ایالات متحده میره به فریاد اونها میرسه، میره اونها رو نجات میده و اصطلاح لاکت اند لودد رو که استفاده کرد بسیار هم در شبکه‌های اجتماعی مورد توجه قرار گرفته. کاملا اون بار نظامی داره اون چیزی که آقای ترامپ ازش استفاده کرد، ولی روی همین نموند. آمد شب گذشته وقتی داشت از فلوریدا برمیگشت به واشنگتن، روی ایرفورس وان با خبرنگاران صحبت کرد. ازش پرسیدن دیدی اعتراضات دارن مردم رو میکشن؟ گفته بودی اگر بخوان مردم رو بکشن میری نجاتشون میدی؟ و باز گفت که ما داریم وقایع و رویدادها رو خیلی از نزدیک دنبال میکنیم و اگر که بخوان به کشتن معترضان ادامه بدند ضربه سنگینی خواهند خورد. باز از کلمه هیت استفاده کرده بود که باز اون هم بار فیزیکی یا بار نظامی داره، صرفاً بار روانی چنین کلمه‌ای نداره. این اظهار نظرها بسیار اظهار نظرهای تندی هست که خب باعث میشه که بیشتر رسانه‌ها و مردم جهان چشمشون رو بدن که در داخل ایران چه خبره، با معترضان جمهوری اسلامی داره چه میکنه. از آقای ترامپ یک مقدار آرامتر و آهسته‌تر آقای نتانیاهو داره واکنششون میده. ما در روزهای گذشته شنیدیم که نتانیاهو خودش و به کابینه‌اش همچنین چیزی رو گفته که راجع به اعتراضات در داخل ایران اظهار نظر نکنید. آقای نتانیاهو امروز در کنست صحبت کرده، راجع به ایران هم نکاتی رو بهش اشاره کرده. راجع به اعتراضات فقط گفته که اسرائیل با مردم در ایران همزاد پنداری میکنه، یعنی درد و رنجی که مردم دارن از جمهوری اسلامی میبرند رو اسرائیل هم میفهمه و در کنار مردم ایران هست، در مسیر اونها برای رسیدن به آزادی. اسرائیل هم از اونها حمایت میکنه و کنار مردم ایران هست. به همین بسنده کرده. اما در حوزه هسته‌ای، در حوزه موشکی، اون نوع صحبت تند و تیزی که پیشتر هم ما شنیده بودیم، آقای نتانیاهو روی اونها دست گذاشته. برخلاف آقای ترامپ که در دو گفته‌های پیشینش، در 2 باری که صحبت کرده راجع به ایران، صرفاً راجع به اعتراضات حرفای تند و تیز، بحث نظامی کرده، نتانیاهو راجع به اعتراضات آرام و بدون تهدید بوده، ولی در حوزه موشکی و هسته‌ای صحبت‌ها تند بوده و میگه با آقای ترامپ به شدت هم پیمان
میمانند، به هم نزدیک هستند و اجازه نخواهند داد که جمهوری اسلامی در این دو حوزه بخواد گسترش و توسعه رو انجام بده. در دیگر دولت مردان اسرائیلی به ویژه سابق، حالا نفتالی بنت هست که در روزهای گذشته بسیار آنچه که در شبکه‌های اجتماعی می‌نویسه سر و صدا کرده، اون رو بخوام بذارم که بنی گنتس صحبتاش برای من بسیار جالب بود. وزیر دفاع سابق اسرائیل هست و به نتانیاهو میگه پاشو دوباره برو آمریکا. آقای نتانیاهو هفته گذشته اینجا بود، این هفته آخر سال میلادی، میگه باز برو اونجا، برو با ترامپ صحبت کن. این موقعیتی که الان هست، جمهوری اسلامی که انقدر ضعیف شده، مردمی که الان اعتراض دارن و عصبانی هستن، این دیگه پیش نمیاد. برو آمریکا صحبت بکن. اسرائیل در این شرایط نباید پلک بزنه، نباید تردید بکنه و باید بره به سمت تغییر رژیم در داخل ایران و این یکی از اولین دفعاتی هست از شروع اعتراضات تا الان که یک مقام سابق اسرائیلی به وضوح داره راجع به تغییر رژیم صحبت میکنه. فرداد. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. سمیرا هم کوتاه اشاره کرد حمایت‌ها در کنگره آمریکا رو به افزایش قانونگذاران آمریکایی از هر دو حزب با انتشار بیانیه‌هایی از معترضان ایرانی حمایت کردند. سناتور لینزی گرام با نشان دادن کلاهی که روی اون عبارت ایران رو دوباره به عظمت برگردونیم، بار دیگه از اعتراضات در ایران حمایت کرده. این سناتور جمهوری خواه با انتشار تصویری در کنار دونالد ترامپ در شبکه اکس نوشته خداوند مردم شجاع ایران رو که در برابر استبداد ایستادند حفظ و حمایت کنه. پاتریک بت دیوید مدیرعامل و بنیانگذار ولیوتیمنت و مجری برنامه پادکست PBD از فورت لاتردیل در فلوریدا با ماست. پاتریک ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتی. تو در موقعیت خیلی استثنایی قرار داری چون خودت ایرانی تبار هستی ولی در آمریکا زندگی میکنی، با دونالد ترامپ و خانواده او نزدیک هستی. شاید بهتر از هر کسی نحوه فکر کردن او رو در بین ایرانی تبارها بدونی. چقدر فکر میکنی این صحبت‌های ترامپ در مورد حمایت از معترضان رو باید جدی گرفت؟ خیلی متشکرم از دعوت شما. کار شما خیلی عالیه. میخوام در ابتدا به مردان و زنان جوان ایران صحبت کنم که هر کسی که بتونه در این نبرد موفق بشه به واسطه شجاعت جوانان ایران. کار آسونی نیست. میخوام بگم که والدین ایرانی، اونایی که باید این بار سنگین رو به دوش بکشن که فرزندان جوانشون در کنارشون نیستن و اینهایی که میخوان کشورشون آزاد بشه از این همه کار سختی که باید انجام بشه، برای 1 گرم طلا وقتی میبینید معادل 140 چند دلار ارزش ریال رو شاهد هستیم، میبینیم که وحشتناک نرخ تبدیل ریال و دلار. این کشوری که این همه توان بالقوه داره و همه این اتفاقا داره میفته و میدونیم که خاورمیانه امن‌تر خواهد بود اگر ایران دموکراسی بشه. میدونیم که جهان امن‌تر خواهد بود اگر ایران دموکراسی بشه. چالش پیش روی ما اینه. من تصویر لینزی گرام رو دیدم با اون کلاه میگا. در دوره حیات ما الان 47 ساعت میگذره از سن من. میخوام مستقیما با مردم ایران و ایرانیان سراسر جهان صحبت کنم. 47 سال ما منتظر این بودیم. من یک بچه بودم. من در ماه مهر در اکتبر سال 1978 3 ماه قبل از اومدن خمینی و رفتن شاه متولد شدم و از اون زمان وضعیت ایران فاجعه بار بود. این کشور باور نکردنی و این مردم باور نکردنی چه کشیدن. 47 سال صبر کردیم. آیا میخوایم 47 سال دیگه صبر کنیم؟ اگه به این 47 سال اخیر نگاه کنیم، کدوم زمان بوده که ما بهترین فرصت رو داشتیم برای اینکه ایران رو آزاد کنیم؟ اون زمان الانه، امروزه. نه تحت بایدن، نه تحت اوباما، نه تحت کلینتون، نه تحت هیچ کس دیگر. و الان زمانشه. و به شما میگم چرا. پرزیدنت ترامپ هیچ ترسی نداره. پرزیدنت ترامپ نمیخواد اینجا موضع سیاسی بگیره، نمیخواد سیاستمدار بازی رو از خودش نشون بده، نمیخواد بیاد یه پیام به این گروه بده، یه پیام به اون گروه بده. میدونید دیدیم میلی در آرژانتین چیکار کرده، رهبرا اینجوری هستن. دیدیم بوکله در السالوادور چیکار کرده، اومده تمام تبهکارا رو جمع کرده، کشور رو تمیز کرده. الان خانواده‌های سالوادوری میخوان برگردن به کشورشون. ببینیم ملونی در ایتالیا داره چیکار میکنه و الان ترامپ داره در آمریکا چیکار میکنه. در ونزوئلا با مادورو چیکار کرده. این رژیمی که با مواد مخدر، ببینید چه نکات تشابهی هست. نفت، مردم شجاع زیبا، مردم شجاع زیبا، منابع در ایران، منابع در ونزوئلا. ببینید در ونزوئلا چه اتفاق افتاد و الان ایران هم این فرصت رو داره. بنابراین فرصت خیلی به ما نزدیکه، اما باید یک دیدگاه خیلی روشنی باشه که قدم بعدی چه خواهد بود و من الان منتظرم که رهبرمون این کارو بکنه.
نکته‌ای که از خیلی از ایرانی‌ها در عین حالی که امیدوارن نگران هم هستند، برای اینکه بعد از جنگ 12 روزه هم اگر یادت باشه در اون اوجش آقای ترامپ یک بار گفته بود ایران رو دوباره به عظمت برگردونیم و بعد ناگهان آتش بس شد. الان خیلی‌ها دارن این سوالو میکنن که خیلی خوبی، بسیاری از معترضان ایرانی با دست خالی در مقابل یکی از سرکوبگرترین حکومت‌های جهان ایستادن و چقدر میتونن روی حمایت دونالد ترامپ حساب باز بکنن. آیا فقط یک توییت هست و یک عکس یادگاری است، یا واقعا اگر پاش بیفته در روزهای پیش رو ممکنه ایالات متحده دست به اقدامی نظامی علیه مقامات جمهوری اسلامی بزنه؟ کارهای زیادی است که آمریکا میتونه بکنه از نظر نیازی اگر بخواد، اما این چیزی است که باید درباره آمریکا بدونیم. مارکو روبیو وزیر خارجه یک چیز خیلی مهم گفت این نیمکره غربیه، این دکترین مونروس از قرن 19 میلادی، ما باید از نیمکره غربی محافظت کنیم. کوبا یک مشکلی هست برای اینکه 90 دقیقه با ما فاصله داره. وقتی که موشک‌های شوروی رو می‌خواستن اونجا مستقر کنن این مشکل بود برای اینکه نیمکره غربی بود. اما به طرف دیگر نگاه کنیم، خاورمیانه برای کی مهمه؟ چه کسانی متحدان شما هستن؟ چه کسانی؟ روسیه و چین الان دارن فکر می‌کنن چه اتفاقی داره میفته، برای اینکه روسیه و چین دارن نفت ارزون از ایران میگیرن. چین داره نفت ارزون داره از ایران تقریبا مجانی میگیره. روسیه هم نگرانه برای اینکه روسیه پهپادهای زیادی از ایران میخره. ایران میدونه که چطور پهپاد بسازه و روسیه اینا رو لازم داره برای جنگش در اوکراین. بنابراین نیاز داره به این شراکت. اسرائیل، چه حسی داریم راجع به اسرائیل؟ اسرائیل دشمن دیرینه جمهوری اسلامی بوده، بعضی ازش خوششون میاد، بعضیا نه. رسانه‌های شما تصویر منفی از اسرائیل و آمریکا ترسیم میکنن. از هر چیزی که مربوط به غرب بشه تصویر ناگوار و ناخوشایندی ترسیم میکنن. حالا به طرف دیگر نگاه کنیم. در مورد ایران، مردم ایران باید فرد درست رو انتخاب کنن که پشتش بایستن. باید از این دیدگاه رمانتیک درباره محمد رضا شاه پهلوی پسرش دست بردارن. فکر نکنن که او مثل پدرشه. او نمیخواد که این شغل رو به عهده بگیره. او سال نو رو در آمریکا جشن میگیره. او رسما یک آمریکاییه. او دیگه کسی نیست که میدونید 3 برابر اون زمانی که در ایران زندگی کرده در آمریکا زندگی کرده. اگر شمار سالها رو داشته باشیم، خانواده‌اش در آمریکا، فرزندانش در آمریکا. من این ایده که او بخواد برگرده به ایران و همه چیز رو حل کنه، همه مشکلات رو، این یک نگاه رمانتیک و احساسی است به کسی که اصلا نمیخواد این مسند رو عهده‌دار بشه. و من خیلی حس بدی دارم نسبت این قضیه. چرا؟ برای اینکه ما اینجا تو آمریکا یه انتخاب داشتیم، یا ترامپ یا بایدن. ما ترامپ رو انتخاب کردیم، یا هیلاری کلینتون رو داشتیم، اوباما رو داشتیم، رامنی رو داشتیم، همه اینا رو داشتیم و مردم اوباما رو انتخاب کردن. بین بیل کلینتون و جورج بوش سینیور کی رو انتخاب کنید؟ در ایران باید یک کسی رو انتخاب کنید که بخواد این شغل عهده‌دار بشه، که دیدگاه خودش رو به شما ارائه کنه. میفهمم پاسفیک، میفهمم، ولی در مورد دو تا دنیای کاملا متفاوت داری حرف میزنه. ایالات متحده آمریکا یک دموکراسیه، در ایران برهوتی است. در داخل ایران هر اپوزیسیون جدی رو سرکوب میکنن یا به زندان میرن و یک واقعیت هم الان روی زمین وجود داره. من و تو بارها با هم به خصوص در دوران زن زندگی آزادی صحبت کردیم. شاید اون موقع متفاوت بود، ولی الان نمیدونم تصاویر رو در ایران داری میبینی یا نه. تعداد زیادی از معترضان به هر دلیلی دارن نام شاهزاده رضا پهلوی رو فریاد میزنن. حالا به قول تو رویایی هست یا نه، به نظر میرسه که تنها کسی که این شناسایی رو داره فعلا در بین اپوزیسیون، یک نام شناخته شده است، اوست. و او هم بارها گفته که درسته، به قول تو در برنامه خودت هم گفت دنبال قدرت نیست، اما کمک خواهد کرد به گذار ایرانیان از دیکتاتوری جمهوری اسلامی به یک حکومت دموکراتیک. چرا فکر میکنی که نباید از او حمایت بشه، چه توسط مردم چه توسط دولت‌های غربی؟ من نگفتم که از او حمایت نکنید. بذارید من یک مثال آمریکا رو برای شما بزنم. در آمریکا برای مدت‌ها همه میگفتن رونالد ریگان بعدی کیه؟ رونالد ریگان بعدی کی میاد؟ برای رونالد ریگان 40 سال صبر کردن. میدونید چه اتفاقی افتاد؟ رونالد ریگان دیگری از راه نرسید. کی از راه رسید؟ دونالد جی ترامپ. فرد خیلی متفاوت، ولی همه منتظر بودن که ریگان با مزه بود، فانی بود، خیلی مهربان بود، خیلی خوشتیپ بود، خیلی هالیوودی بود، چقدر عالی بود. ترامپ
مؤدب نیست، مثل او نیست. ترامپ هالیوودی هست ولی مثل ریگان مؤدب نیست، ولی از راه رسید و به نحو خودش، به سبک خودش کار خودش رو کرد. من فکر می‌کنم که رضا پهلوی میتونه نقش خیلی بزرگی ایفا کنه، نقش خیلی بزرگی بازی کنه. اما اگر کسی این مسند رو نمیخواد، چرا ازش همچنان تمنا میکنید؟ اگر این شغل رو نمیخواد، شما دارید حواس ایرانی‌ها رو پرت میکنید. ببینید برای بسیار از ساعت‌ها وقتی من باهاش صحبت کردم، هدف من چی بود؟ یکی از این روزها شاید نامه‌ای که در سال 2015 10 سال پیش بهش فرستادم، وقتی تیمش از فرانسه اومد با من ملاقات کنه، برای شما فاش میکنم. میدونید شاید همین هفته دیگه این نامه رو منتشر کنم. من یه نامه به اون نوشتم در سال 2015. 15 صفحه نامه نوشتم تقریبا و بهش فیدبک دادم، برای که من میخواستم که از او حمایت کنم که پیروز بشه. این چیز نیست که من اصلا بخوام توش دخالت داشته باشم. من میخوام ایران آزاد بشه. من کسی نیستم که بخوام منفی گرایی کنم. اصلا نمیخوام بیزنسی با ایران داشته باشم. من بیزنسم اینجاست. حالا اگه فرصتش مهیا بشه شاید تو ایران بیزنس بکنم. من نه تو بخش نفت هستم نه تو بیزنس های دیگه. بنابراین به ایران خیلی کارم ربطی پیدا نمیکنه. اما میخواستم ازش حمایت کنم. اگر میگفت من این مسند رو میخوام، ما میریم به ایران، ما ایران آزاد میکنیم، ما چنین میکنیم، اون وقت گفتم عالیه، بیا این پول، این حمایت، چیکار باید بکنیم؟ اما حتی همین الانم که نگفته، ببخشید حرفتو قطع میکنم، همین الانم که نگفته این مسند رو میخوام، همین الانم که نگفته من دنبال قدرتم، خیلی‌ها به او حمله میکنن که به دنبال استبدادند، به دنبال یک سلطنت دوباره در ایران هستم. او بارها در مصاحبه‌های مختلف با خودت و با رسانه‌های دیگر گفته که به دنبال سلطنت نیست. حتی حرف از این زده که اگر مردم به جمهوری هم رأی بدن از اون حمایت خواهد کرد. به نظر میسه که اون چیزی که الان خیلی فریاد میزنن اسم او رو به عنوان یک سمبل، به عنوان یک نمادی که بتونه کمک بکنه. بالاخره این جنبش یا هر جنبش دیگری در ایران به نظر به یک رهبر نیاز داره دیگه. آیا کسی دیگری هست که تو بشناسی شناخته شده در اندازه او؟ از این کالیبر و از این در این جایگاه نه. خب وقتی در ایران بودم همه داشتن نگاه میکردن که تو آمریکا دارن چیکار میکنن. همه گفتن خارج از کشور مردم دارن چی میگن. از 1978 او در ایران نبوده. این زمان طولانی است. اگر مردم ایران دارن اینو تماشا میکنن، ما رو تماشا میکنن و منتظر هستن که محمد رضا شاه پهلوی دوباره از راه برسه، کاری که او برای ایران کرد، محمد رضا شاه پهلوی یک مرد جوان انقلابی بود، کل ایران رو متحول کرد. در کتاب‌های تاریخ هست کاری که او برای ایران کرد. آزادی برای زنان، شغل، تحصیل، صنعت نفت، جدا شدن از اوپک، قراردادهای قدیمی رو که باطل کرد و دوباره مذاکره کرد. رهبران جهانی خواستن برن ایران بیزنس انجام بدن. پدر بزرگ اونها رهبران فوق‌العاده و قوی بودن. اما آرپی این شغل رو نمیخواد. میتونه خیلی خوب عمل کنه و مگر اینکه بیاد در انظار عمومی بیاد بگه که من این شغل رو میخوام، پرواز کنه به جمهوری آذربایجان که نزدیکترین جا به ایرانه و خیلی روشن بگه که چی میخواد. در ضمن برای ما خیلی آسونه که از آمریکا این صحبت‌ها رو بکنیم. ببینید من این پیامو کی شروع کردم. سطح تحسین من برای مردم ایرانی که الان در خیابان‌ها هستن، هر شب دارن تظاهرات میکنن. الان نزدیک به 40 نفر همین جام کشته شدن. یک دختر یک کسی هست، پسر یک کسی هست. یک نفر امشب سر به بالش میگذاره بدون اینکه پسر یا دخترش رو داشته باشه، بدون اینکه فرزندش رو داشته باشه. این دردناکه. قلب من برای اینها میتپه. اگر کسی 100% متحده، سوال من این ازش: آیا فکر میکنید که اگر دولت ترامپ جدی بود در مورد رضا پهلوی، آیا فکر میکنید باش ملاقات نمیکرد؟ شاید ملاقات میکرد ولی من ملاقاتی ندیدم. چرا با او ملاقات نکردن؟ آیا به این دلیلی که رضا نمیخواد که با اونها ملاقات کنه، منتظر کنه دعوتش کنن، یا اینکه اونها او رو به عنوان یک بازیگر جدی نمیبینن؟ یکی از این جوابها مسئله اصلیه. بنابراین اینها رو باید از خودمون بپرسیم، این سوالها رو. چه اتفاقی خواهد افتاد؟ برای اینکه آینده ایران به این تصمیم‌ها بستگی داره، این تصمیم‌های چند هفته آینده. در پادکستت هم اشاره کردی که چرا با ترامپ ملاقات نکرده. حتی این زن رو مطرح کردی که شاید بخش لیبرالتر و پروگرسیوتر ایرانی ها نگران می شدن. اما یکم به نظر میرسه که بحثت روزنه‌ای درش هست، برای اینکه اگر به یاد داشته باشیم شاهزاده رضا پهلوی با بنیامین نتانیاهو در اسرائیل دیدار کرد. اگر با نتانیاهو که به باور بسیاری دست راستی تر از ترامپ هست دیدار کرده، چه دلیلی باید داشته باشه که نخواد با ترامپ دیدار بکنه؟
این سوالی است که او باید بهش پاسخ بده. چرا نه؟ ببینید ما میتونیم البته گمان زنی کنیم. من با او تلاش کردم که تماس بگیرم، اما این سوالی است که او باید به ما جواب بده. چرا هنوز با ترامپ ملاقات نکرده؟ ببینید من یه مثال برشون میزنم. تو با هر دوشون رابطه خوبی داری؟ هیچ وقت تلاش کردی همچین دیداری رو فراهم کنی؟ خب رضا پهلوی باید به تماس من جواب بده. هنوز به من جواب نداده. باید تلفن رو برداره و به من زنگ بزنه. ببینید من به شما دقیقاً میگم، حتی قبل از اینکه اینو فاش کنم روی پادکستم، من میخوام که کمک کنم ایران آزاد بشه. من دقیقاً به شما میگم که کی باش تماس گرفتم، براش سال نو رو تبریک گفتم، بهش گفتم یه دقیقه وقت داری با هم صحبت کنیم. تلفنش نشون میده که پیغامی که براش فرستادم چک کرد، دیده، ولی بهش پاسخ نداد. حالا ما باید چیکار کنیم؟ باید بریم التماس کنیم. این یک مرد بالغه. اگر واقعا میخوای که ایران آزاد بشه، با منابعی که داری، با کاخ سفید تماس بگیر، با افراد درست. ببین جمعه قبل ساعت دقیقش میگم، ساعت 12:08 بعد از ظهر به وقت ما جمعه قبل بهش پیغام فرستادم و پیغام منو خونده. بنابراین منو فراموش کنید. خیلی هستن که میتونن مقدمات این دیدار رو فراهم کنن. من کسی هستم که با هر دو اونها رابطه دارم، اما این سطح فوریتی که او حس میکنه من ازش راضی نیستم. فرصت کمی داریم. اتفاقاتی که در ونزوئلا داره میفته خیلی از ایرانی‌ها رو هم امیدوار کرده هم نگران. امیدوار به این دلیل که دیکتاتور ونزوئلا رو آمریکایی‌ها رو بودند و حالا در دادگاهی در منهتن محاکمه میشه، اما نگران از این که همچنان همون دولت قبلی سر کار هست و ترامپ و دولتش گفتن که حاضرن با بقایای حکومت قبلی توافقی بکنن. این خیلی از ایرانی‌ها رو نگران میکنه که اگر یک چیز مشابه پیش بیاد، فرض کن خامنه‌ای رو بردارن و بعد با یک آخوند دیگری یا با پزشکی‌ها معامله بکنن، چقدر به نظر چنین سناریویی ممکنه در ایران اتفاق بیفته؟ خب قضیه بغرنجه. برای اینکه این ذهنیت رو عوض کنیم، هم ذهنیت ایرانی‌ها هم ذهنیت ونزوئلایی‌ها، یه 5 سال 10 سال وقت نیاز داره. واقعیت اینه که طبعاً خیلی بهتر این تجربه در مقایسه با خیلی از نسخه‌های دیگر. مثلا جورج بوش و دیک چنی چی گفتن ما میریم اونجا، سلاح‌های کشتار جمعی هست، نفت هست، 5000 سرباز، 5 میلیون سرباز و تریلیون ها دلار. بعد ببینید چی شد در عراق، ولی ببینید ترامپ چه تمیز سریع با نیروهای بسیار کمتر بدون تلفات رفت مادورو رو گرفت. یه اتفاق مشابهی در مورد ایران هم میتونه بیفته. اگر توجه کنید الان خامنه‌ای، میدونید همه مقالات رو داریم میخونیم، همه گزارش‌ها رو داریم میخونیم، ولی آقای خامنه‌ای الان فرار کرده، آقای روسیه میره با خانواده‌اش، با پسرش، احتمالاً 50 نفر 20 نفر ممکنه با او به روسیه فرار کنن. نمیدونیم چه اتفاقی دقیقاً میتونه بیفته، اما اینو به شما بگم، سقوط رژیم ونزوئلا ماه اوت 4 ماه پیش برنامه‌ریزی رو شروع کردن. به این معنیه که همین کار الان پشت درای بسته ممکنه در حال انجامش باشن برای ایران و هیچ کم نمیدونه. بعد یهویی میبینی که سورپرایز تلویزیون رو نگاه میکنیم و میبینیم که جمهوری اسلامی سقوط کرده رسما. بدون شک روزها هفته‌های بسیار حساسی پیش روی همه ما هست. ممنونم از تو پاتریک که در این فرصت محدودی که داشتی وقت به ما دادی. پاتریک بت دیوید، پادکستر و کارآفرین از فورت لاتردیل در فلوریدا. ممنونم از تو. همونطور که پیشترم گفتم در کنگره آمریکا هم واکنش‌ها نسبت به اعتراضات در ایران ادامه داره. همراه میشیم با خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. مرضیه بیشتر به ما بگو در مورد تازه ترین ها از آنچه که قانونگذاران آمریکایی دارن میگن در مورد اعتراضات در ایران. حمایت بسیار گسترده‌ای وجود داره در خصوص حمایت از معترضین در داخل ایران. اینجا به نظر میرسه نه تنها کنگره آمریکا این حمایت را داره، بلکه به نوعی داره حتی اعمال نفوذ و در واقع لید میکنه این حمایت رو در کاخ سفید هم، به خاطر اینکه اون عکسی که امروز از آقای ترامپ منتشر شد با کلاهی با عنوان عظمت را به ایران بازگردانیم، کلاه آقای ترامپ نبود، کلاه آقای لینزی گراهام بود که داده بود دست آقای ترامپ و با یک شست رو به هوا یک عکسی هم گرفته بودن. این نظر آقای لینزی گراهام بسیار مهم هست. من بارها اینجا در کنگره باهاش
مصاحبه کردم و حتی قبل از شروع این اعتراضات آقای لینزی گراهام در مصاحبهش با من گفت که سال 2026 باید سالی باشه که در اون خاورمیانه‌ای باشه بدون ایران یا با نقش بسیار کمتر رنگتر از جمهوری اسلامی. حالا حمایت‌های مشابه هم وجود داره، اگرچه نگاه‌های مخالف هم وجود داره. دموکرات‌ها نگاه‌های نسبتاً تلطیف شده تری دارن. یک مصاحبه رو ببینیم که من با سناتور وارنی کردم از حزب دموکرات و برگردیم. قلب ما با مردم شجاع ایرانه. باید راههای حمایت عملی از اونها رو بررسی کنیم. من فکر می‌کنم شجاعتی که مردم ایران نشون میدن واقعاً فوق‌العاده است. اینکه به خیابون میان تا برای زندگی بهتر مطالبه گری کنن. در این حال نگرانم که همونطور که در اعتراضات گذشته هم دیدیم، رژیم ممکنه برای سرکوب اعتراضها به خشونت متوسل شه. ما بارها شاهد این موضوع بودیم، از جمله بعد از قتل فجیع اون دختر چند سال پیش و حتی پیشتر در جریان اون چه جنبش سبز نامیده شد. بنابراین دل من با مردم ایرانه و اینکه ما چگونه میتونیم بیش از حمایت صرفاً لفظی به اونها کمک کنیم موضوعی که باید به طور جدی بررسی بشه. فکر می‌کنم مردم ایران بسیار دوست دارن حکومتی متفاوت داشته باشن. هر زمان که فرصت رأی دادن پیدا کردن تا جایی که چارچوب محدود سیستمشون اجازه میده به گزینه‌های نسبتاً مترقی‌تر رأی دادن، هرچند که خود اون سیستم چندان مترقی نیست. اما در این حال باید گفت که رئیس جمهور ترامپ با این وعده انتخاب شده که مداخلات خارجی آمریکا رو کاهش بده، در حالی که به نظر میرسه عملاً در مسیر برعکس حرکت میکنه، چه در مورد نیجریه و حالا ونزوئلا، و این جای نگرانی داره. نظر 3 تا سناتور فرد به نظر خیلی مهم هست. یکی سناتور تد کروز، که همین آقای لینزی گراهام و یکی آقای تام کاتن، که ادبیاتی که این 3 نفر در طول روزهای گذشته استفاده کردن ادبیاتی هست که حتی به نظر میرسه حمایت از تغییر رژیم در داخل ایران باشه. میدونیم که جمهوری خواه چندان مشکلی با در واقع سیاست‌های تهاجمی آقای ترامپ در خارج از آمریکا ندارن و به نظر میرسه در راستای حذف جمهوری اسلامی هم یک حمایت گسترده و نسبی وجود داره. در بین دموکرات‌ها هم خیلی از دموکرات‌هایی که عمدتاً در سیاست خارجی یک مقدار ممتنع‌تر و محافظه‌کارتر هستن، اما این بار در خصوص حمایت از مردم در داخل ایران به صراحت توییت زدن. یعنی در طول روزهای گذشته شاید به کمتر قانونگذاری باشه که واکنشی نشون نداده باشه، قانونگذارایی که در خصوص سیاست خارجی فعال هستن. لیست بلند بالایی وجود داره از آدم‌هایی که در واقع واکنش نشون دادن: کانگرسمن استانتون، کانگرسمن گاتهایمر، کانگرسمن پت فالون، کانگرسمن توماس مسی و خانم یاسمین انصاری، فردی که با اینکه دموکرات هست و با اینکه همیشه مخالفت خودش رو با سیاست‌های ترامپ داشته، اما این بار برای حمایت از مردم در داخل ایران از آقای ترامپ حتی درخواست کردن که تا جایی که امکان داره دولت آمریکا رو برای حمایت از مردم ایران فعال نگه داره. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. جلسه تفهیم اتهام نیکولاس مادورو در دادگاه فدرال نیویورک ساعتی پیش برگزار شد. رئیس جمهوری برکنار شده ونزوئلا در این دادگاه در ارتباط با اتهام تروریسم مواد مخدر در آمریکا خودش رو بیگناه دونسته و گفته من رئیس جمهوری ونزوئلا هستم و از خانه‌ام ربوده شدم. همسر مادورو سیلیا فلورس هم در این ارتباط اظهار بیگناهی کرده. در همین حال دولت ونزوئلا با صدور فرمان وضعیت اضطراری به پلیس دستور داده هر فردی رو که در حمایت از حمله آمریکا نقش داشته شناسایی و بازداشت کنه. خبرنگارمون مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به ما پیوسته. مریم، همه جهان در شوک بازداشت مادورو هستن. هنوز از تازه ترین ها بگو در مورد واکنش‌ها و دادگاه او. خب فرداد، هنوز دنیا در شوک این عملیاتی است که ایالات متحده آمریکا انجام داده و خیلی ها دارن این تحولات رو دنبال میکنن. میدونیم که امروز مادورو صبح به وقت شرق آمریکا با تدابیر امنیتی هم سابقه و در قالب یک کاروان محافظت شده به دادگاه فدرال منهتن منتقل شد تا به اتهامات سنگینی که علیه او وجود داره مثل قاچاق مواد مخدر و جرایم سنگین دیگه روبرو بشه. در جریان دادگاه اول اتهام‌های وارد شده از جمله قاچاق بین‌المللی مواد مخدر به مادورو ابلاغ شد و هم مادورو و هم همسرش سیلیا اعلام بیگناهی کردند. در نهایت قاضی جدول زمان رسیدگی به پرونده رو مشخص کرد و تاریخ برگزاری جلسه بعدی دادگاه در ماه مارس امسال، یعنی تقریبا نزدیک به 2.5 ماه دیگه قرار هست برگزار بشه و تا اون زمان مادورو دوباره به
به زندان متروپولیتن نیویورک در بروکلین منتقل شد. دادگاه مطمئناً ماه‌ها فردا طول خواهد کشید و اگر مادورو گناهکار شناخته بشه مطمئناً 30 سال زندان یا حکم ابد رو از سوی دادگاه دریافت خواهد کرد. این پرونده بدون شک یکی از مهمترین و بی سابقه ترین پیگردهای قضایی علیه یکی از رهبران خارجی در ایالات متحده آمریکا خواهد بود و به همین دلیل این پرونده به یک قاضی کهنه‌کار، قاضی فدرال الوین هرستین 92 ساله سپرده شده، قاضی که سابقه رسیدگی به پرونده‌های مهمی از جمله پرونده تروریستی 11 عملات تروریستی 11 سپتامبر رو در واقع در کارنامه خودش داره. میدونیم که دونالد ترامپ با تهدید به تداوم فشارهای نظامی و اقتصادی اعلام کرده که آمریکا تا زمان انتقال قدرت در ونزوئلا نقش تعیین کننده خواهد داشت. اظهاراتی که از سوی منتقدان به عنوان تلاش برای کنترل سیاسی در ونزوئلا ازش یاد میشه و همچنین کنترل منابع نفتی این کشور و همین موضوع باعث شده که ما واکنش تند کاراکاس و همچنین متحدانش از جمله چین و روسیه رو اینجا در مقر سازمان ملل شاهد باشیم. میدونیم که تقریبا 2 ساعت قبل جلسه شورای امنیت اینجا برگزار شد که روسیه و چین حمله ایالات متحده آمریکا به کاراکاس در 3 ژانویه رو نقض حاکمیت ملی و حقوق بین‌المللی دونستن و تاکید کردند که ایالات متحده آمریکا باید مادورو رو آزاد بکنه. اما خب به هیپوکراسی مخصوصا چین متهم میشه، میگه خودش به اوکراین حمله کرده و حالا میاد از ایالات متحده آمریکا در واقع انتقاد میکنه. همزمان خود نماینده ونزوئلا هم تایید کرد و تاکید کرد که در حال حاضر یک سیستم کاملا رسمی در ونزوئلا وجود داره و دولت هیچ دچار فروپاشی نشده. به هر حال باید منتظر واکنش‌های بیشتر باشیم. این هم اشاره بکنم که خود نماینده آمریکا دوباره تاکید کرد که ایالات متحده آمریکا این حمله رو به خاطر منافع ملی خودش انجام داده. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون از مقر سازمان ملل در نیویورک. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی، به ما پیوسته. آقای کیان، سورئال بوده اتفاقی که در کاراکاس افتاد، هنوز هم خیلی ها در شوک هستند. چطور ارزیابی میکنید تا این لحظه نحوه مدیریت دولت آمریکا رو، به خصوص از این منظر که علیرغم دستگیری مادورو و همسرش، دولت مادورو همچنان در قدرت هست در کاراکاس؟ ببینید، برداد، با درود به شما و بینندگان و شنوندگان بسیار محترم، من فکر میکنم که تحلیل ها بایستی کمی گسترده تر بشه در اینکه اصولا تهدیدی که ونزوئلا تحت ریاست جمهوری مادورو برای ایالات متحده داشت چه بود. من میبینم که در اخبار از کلماتی مانند آدمربایی، رئیس جمهور یک مملکت رو دزدیدن، اینها صحبت میشه. من فکر میکنم این همه جزئیاتی نیست که میبایستی روشن با مردم در میون گذاشته بشه. او رئیس جمهور مملکتی است که امروز متهم به خلافکاری است. او یک خلافکار است در کار قاچاق مواد مخدر. مدارک بسیار روشنی در اونجا بر علیه او موجود است. او یک فراری از سیستم قضایی آمریکا بوده است و برابر هر کس دیگریش تفاوتی ندارد. همینجا اگر یک پرانتز باز بکنم آقای کیان، آخه اساس قوانین بین الملل این هستش که قلمروی یک کشور برای سران کشورهای دیگر مردود هست، وگرنه اینطوری الان سرزمین اصلی چین علیه تایوان میتونه اقدام بکنه، بگه که لایک چینگته تروریست است یا جدایی طلب است و کاماندو بفرسته در تایپه و او رو بربایه. بله، ببینید، شرایط دنیا رو بایستی با یک قضاوت یکسان. ببینید، شما در مورد حمله روسیه چه جایگاهی دارد که اعتراض کند در ارتباط با دخالت یک کشور در یک کشور دیگری؟ این چنین جایگاهی رو ندارد. چین هم همینطور ندارد. بنابراین شرایط اضطراری است. دولت ایالات متحده تصمیم میگیرد که یک خطر جدی و بسیار بسیار عمیق، ببینید کمی بازش کنیم. جمهوری اسلامی در ونزوئلا چه میکند؟ سرمایه‌گذاری جمهوری اسلامی در حیات خلوت آمریکا به چه دلیلی است؟ این شرایط رو بایستی در نظر گرفت. ببینید، دخالت نظامی سیاسی دو جوره.
پنهان و آشکار. دخالت سیاسی در 46 سال گذشته توسط جمهوری اسلامی بیشتر به صورت پنهان بوده. نیروهای نیابتی استفاده میکنه، سعی میکنه که از طریق دخالت در قاچاق مواد مخدر بودجه سپاه قدسش رو تأمین بکنه. قضیه ونزوئلا کمی پیچیده تر از این است که بگوییم که آن اصول کلی که هیچ کشوری حق دخالت در کشور دیگری ندارد و امثال هم. این صحبت‌هایی هم که میشه در اعتراض به عملیات آمریکا رو به حساب زبان دیپلماسی بگذارید. اونها میگویند، اعتراضشون هم میکنند، ولی خب که چی؟ حالا چه تأثیری میذاره این اعتراض؟ اونها مجبور هستند برای اینکه حمایت خودشون رو از ونزوئلا از دست دادن، یعنی این فرصت رو از دست دادن، کنترل دیگه ندارن، طبیعیه که اعتراض بکنن. ولی نمیشه منکر این شد که شما اگر رئیس جمهور آمریکا بودید میبینید که چندین تن مواد مخدر به مملکتتون اینجوری وارد میشه و این پولی که از اینجا در میاد هزینه تروریسم میشه. شما چیکار میکردید؟ شما میشستید ببینید که قوانین بین‌المللی چه میگویند، آنها چه تصمیماتی میگیرند و شورای امنیت سازمان ملل متحد چه تصمیمی میگیرد؟ خیر، من فکر میکنم شما هم همون تصمیمی رو میگرفتید که اون کاری که شما مسئولش هستید، شما رئیس جمهور آمریکا هستید، اولین وظیفه شما حفظ امنیت مردم آمریکاست، همین کار میکردید. بنابراین به نظر من این نیستش که بگوییم اصول کلی در اینجا نقض شده. بله، اصول کلی به نظر میرسه که نقض شده، ولی شما نمیتونید که خطری رو که برای ایالات متحده ونزوئلا تحت ریاست جمهوری مادورو ایجاد میکرد ندیده بگیرید. آقای کیان، به قول شما این اتفاق رو زمین افتاده. هر چقدر ما بحث بکنیم یا قانونی باشه، غیر قانونی باشه، مشروع باشه یا غیر مشروع باشه، ایالات متحده ابرقدرت جهانه و به هر دلیلی تونسته و چنین کاری کرده. الان واقعیت امر اینه که مادورو در خاک ایالات متحده آمریکا در یک دادگاه فدرال در منهتن نیویورک و به عنوان هم سیگنالی میفرسته پروژکشن قدرت است در سراسر جهان دیگه، و رهبرانی مثل رهبران جمهوری اسلامی هم الان اینو دریافت میکنن، خواهند فهمید که الزاما نمیتونن متوسل بشن به مکانیزم های موجود در جهان، چون به نظر میرسه نظم جدیدی داره شکل میگیره. همینطوره. ببینید، ما پیروز با هم صحبت میکردیم، شما گفتید که آقای ترامپ لپ‌بازی میکنه یا اینکه نه. او مثل که صدای شما رو شنید، یه توییت زد که آقای ترامپ به وزارت خارجه گفت یه توییت بزنید بگید من مرد عمل هستم. مثل که صدای شما رو شنیده بود. او مرد عمل است. آقای خامنه‌ای هم امروز این را میداند. خامنه‌ای میداند که ترامپ مرد عمل است. امروز بهترین کاری که این فرماندهان نظامی میتونن بکنن، اگر عقلشون برسه، تمرد قانونی است. از فرمان کشتن مردم تمرد بکنن. این وظیفه اوناست. چون اگه این کارو نکنن، خشم مردم براشون دادگاه نخواهد داشت. خشم مردم آنها رو نابود خواهد کرد. پرداخت. آقای کیان، آخرای برنامه است. میدونم که بیننده‌های ما در ایران الان بیشتر مشتاق وضعیت در داخل ایران هستند تا ونزوئلا. از این فرصت کوتاه میخوام استفاده کنم و از شما هم بپرسم. یک توییت و یک کلام و دو حرف و یه دونه ساند بایت نیست. آقای ترامپ الان به کرات در چند روز گذشته در مورد ایران حرف زده. شما رو از نزدیک دنبال کردید، وضعیت ایران رو میشناسید. ترجمه این الفاظی که از رئیس جمهوری آمریکا داریم میشنویم به نظرتون چه خواهد بود در ایران؟ بهترین ترجمه رو آقای روبیو کرده. به حرفای ایشون گوش کنید. میگوید با آقای ترامپ بازی نکنید. بازی کردن، نتیجهش هم این شد. آقای ترامپ این کتاب دیپلماسی رو باز کردن، از قلم یک تا آخرش رو اجرا کردن، هشدار دادن، گفتن دیپلماسی، مذاکره. امروز این کسانی که در خط اول مذاکره قرار گرفته بودن به این اجماع رسیدن که این وضعیت فقط و فقط بایستی از طریق مردم، قدرت مردم حل بشه. هیچ قدرت خارجی مسئولیت تغییر و جایگزینی اون عمل نهایی رو به عهده نخواهد گرفت. ولی امروز اراده ایالات متحده اینه که حالا که منافع مردم ایران، منافع مشروع مردم ایران با منافع امنیتی ایالات متحده و میتونم بگم دنیا، برای اینکه جمهوری اسلامی یک عامل مخرب در دنیا امروز شناخته میشه، این اجماع ایجاد شده. جمهوری اسلامی بالاخره موفق شد که اون روی واقعی خودش رو به دنیا نشان بده. پیامی که شاهزاده دادن مردم رو برانگیخت برای اینکه همه قدرت جمعیشون رو نشان بدن. پیامی که آقای ترامپ داد نشانی برای اون نیروهای مسلح است که شما تصمیم بگیرید کلاهتان را قاضی کنید، عدل حاکم باشد بر اعمال و رفتار شما. ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی با ما.
و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.